تو این دشت قشنگ بودن کافی نیست. آهوی ایرانی یا زنده میمونه یا خورده میشه. طبیعت یه رازی رو هیچ وقت فاش نمیکنه، اونم بقاست. هر موجودی یک راه رو برای زنده ماندن خودش بلده. این قسمت میخوایم با آهوهای ایرانی بپردازیم. این دشت زیبا در یکی از زیباترین پارک‌های ملی ایرانه. باد علف‌ها رو میخوابونه، خورشید تازه از پشت کوه اومده بیرون. بین این بوته‌های سبز بلند یکی از ظریف‌ترین گونه‌های این سرزمین راه میره، آهوی ایرانی. این زیبایی ظریف همون آهوی ایرانیه. بدنش لاغر و کشیده است، پاش باریک و بلند، درست ساخته شده برای دویدن توی این دشت باز و تپه‌های بلند. خط قهوه‌ای پهلوهاش بدنش رو از سفیدی شکمش جدا میکنه. بیشتر عمرش رو همینجا میگذرونه، دشت‌های نیمه بیابونی ایران، جایی که علف‌ها کوتاهن و خطرها بلند. آهوها تنها بودن رو دوست ندارن، امنیتشون تو جمعشونه. گله های کوچیک راه میفته، یکی سرش پایینه مشغول چرا، یکی دیگه گوشش تیزه اطرافش نگاه میکنه. هر ذره علف هم غذاست هم خطر، برای همین که چشماشون همیشه بیداره، گوشاشون تیزه، انگار دیش آنتن. هر صدایی رو میگیرن، از دور که نگاهشون میکنی انگار همه چی آرومه، ولی تو دل این آرامششون هر ثانیه آماده فرارن. کافی یه صدای مشکوکی بشنون یا بوی ناآشنایی به دماغشون بخوره، یهو همه چی عوض میشه. میفهمید چرا اینقدر سبک و لاغرن. هر جهش یک پرش حساب شده است برای فاصله گرفتن از دندونهای شکارچی. گاهی هم نه خبری از خطره نه تعقیب و گریز. فقط جوونا دلشون میخواد بدوون، شاخهاشون رو به هم بزنن. بیشتر شوخیه تا جنگ واقعی.
این بازی‌های کوتاه درس زندگیه. آهوها از همین تمرین‌ها یاد میگیرن. چطور بعداً برای دفاع از قلمروشون و جفتشون بجنگن. آهوی ایرانی فقط یک حیوان زیبا برای تماشا نیست. یکی از قطعه‌های مهم پازل اکوسیستمه. به رشد دوباره گیاها کمک میکنه و خودش منبع غذا برای شکارچی‌های بزرگتر میشه، از گرگ، پلنگ تا یوزپلنگ. اگر آهو از دشت حذف بشه، سکوتش فقط برای چند روز قشنگه. بعدش تعادل به هم میریزه. طبیعت یک حلقه است. گم شدن یک حلقه به هم ریختن زنجیر است. برای هزاران سال آهوی ایرانی همسایه آدما توی دشت‌ها و بیابونا بوده. اما امروزه حصارها، جاده‌ها، چراگاه‌های شلوغ دام و گاهی هم گلوله‌های بیفکر شکارچیان گله‌های آهوها رو کوچکتر کرده. هر بار که دشت‌های تازه تکه تکه میشه، یک گوشه از آینده آهوها پاک میشه. حفاظت از این گونه فقط قانون و تابلو و دوربین نیست. یک احترام ساده است که اینو یادمون باشه، این سرزمین فقط مال ما نیست. اینجا جای بین سبزی علف‌ها و غروب طلایی، آهوی ایرانی هنوز نفس میکشه، میدوه، میچره، بچه بزرگ میکنه، تو سکوت خودش داستان بقا رو تکرار میکنه. اگه حواسمون بهشون باشه، هر بار که نسیم روی دشت میگذره، صدای قدم‌های این موجود ظریف هنوز شنیده میشه. همینجا توی سرزمین ما. اگه از این ویدیو لذت بردید، برای ویدیوهای بیشتر منو سابسکرایب کنید.